وقتی وارد هواپیما میشید اولین کسانی که با لبخند از شما استقبال میکنن مهمانداران هستن. آیا میدونید که مسئولیت اونها چقدر فراتر از سرویس غذا و نوشیدنیه؟ بخوام یه تعریف دقیق راجع به شغل مهمانداری بدم میتونم اینجوری بگم که مهمانداران نگهبانان ایمنی تو آسمان ها هستن. اونها باید بتونن تو کمتر از 90 ثانیه هواپیما رو تو شرایط اضطراری تخلیه کنن. طبق قوانین بین‌المللی هر هواپیما باید حداقل یک مهماندار به ازای هر 50 مسافر داشته باشه. راجع به محیط کاری مهمانداری هواپیما باید بگم که فشار هوای کابین معادل ارتفاع 2400 متری از سطح دریاست که روی بدن تاثیر میذاره. سر و صدا تو کابین به اندازه 85 دسیبل معادل ترافیک سنگین شهری هستش. به عنوان یه مهماندار پروازهای طولانی مدت رو ممکنه تجربه بکنی که با چالش‌های خاصی مثل جت لگ شدید همراهه. پروازهای چارتری رو هم داریم که معمولا مسافران شاد و پر انرژی هستند و ساعت کاری نامنظم ایجاد میکنه. یکی از چالش‌های مهماندار شدن توی یک ایرلاین مسیر ورود و آموزش‌های تخصصیه. برای مثال تو سال 2023 خطوط هوایی امارات از بین 30,000 متقاضی تنها 800 نفر رو انتخاب کرد که این نشون میده مهمانداری چقدر رقابتیه. آزمون‌های روانشناسی برای سنجش تحمل استرس برگزار میشه. دوره‌های سیفتی امرجنسی پروسیجر شامل 4 تا 6 هفته آموزش فشرده است. خاموش کردن آتش سوزی تو ارتفاع، فرود اضطراری روی آب با شبیه ساز استخر، مدیریت پزشکی مثل زایمان در پرواز، تشنج، حمله‌های قلبی. زندگی مهمانداری با چالش‌ها و لذت‌های همراه هستش. مثلا برای انجام یک پرواز ساده، کارهایی که باید قبل از ورود به هواپیما انجام بدیم، چک کردن اطلاعات هواشناسی و محدودیت‌های فرودگاهیه. بازرسی دقیق کیت‌های کمک‌های اولیه و تجهیزات اضطراریه. حالا اینها رو من برای مثال دارم میگم ولی موارد بسیار زیاد هسته. کنترل تاریخ انقضای تمام تجهیزات هواپیماییه و البته همینطور سرویس‌های غذایی. تو طول پرواز مسائلی که یک مهماندار باید نسبت بهش آگاهی داشته باشه مثل مدیریت توربولانس شدید، توربولانس به تکون‌های شدید هواپیما میگن، برخورد با مسافر عصبی که از پرواز حالا یا میترسه یا مشکلاتی روی زمین براش پیش اومده که به هواپیمای شما میاد. شما باید از تکنیک‌های روانشناسی مناسب برای کنترل این شخص استفاده بکنید. بعد از هر پرواز گزارش دقیق حادثه‌ای اگه در پرواز پیش اومده باشه ارائه بشه. حالا بخوام اینطوری بگم پشت یونیفرمی که مهمانداران میپوشن واقعیتایی وجود داره که کمتر کسی میدونه. ما با چالش‌های فیزیکی هم همراه هستیم. قرار گرفتن در معرض تابش کیهانی تو پروازهای طولانی معادل 10 تا عکس رادیولوژی هسته. بیماری‌های شغلی مثل ترومبوز وریدی به دلیل ایستادن‌های طولانی، مسائل روانی مثل اختلال خواب به دلیل تغییر مداوم ساعت بیولوژی. حالا کنار این مشکلات و چالش‌ها یه سری مزایای استثنایی هم وجود داره. میتونین از تخفیف‌های پروازی استفاده بکنین برای سفرهای شخصی. میتونید توی هتل‌های خوب مقاصدتون استراحت لازم رو داشته باشی، فرصت یادگیری زبان رو میتونید داشته باشی و غیره. یه سری مهارت‌هایی هم هستش که مهمانداران دارن که میتونه بسیار حیاتی باشه، مثل تشخیص علائم سکته قلبی، هنر کنترل مسافران. حالا یه جایی هم یه مقاله میخوندم راجع به آینده شناسی تحولات صنعت هوانوردی. تو آینده میگفت که تو سال 2030 ربات‌های مهماندار وارد خطوط هوایی میشن و آیا میتونن جای انسان‌ها رو بگیرن. این برای من خیلی جالب توجه بود. اینم در نوع خودش خیلی خاصه دیگه. خلاصه این که اگر کسی پس از شنیدن این جزئیات هنوزم فکر میکنه میتونه با اون لبخند همیشگی همزمان مسافری رو آروم بکنه، به کودکی گریون تو شرط اضطراری بتونه جون ده‌ها مسافر رو نجات بده، پس شما هم قطعا ساخته شده اید برای این شغل پرچالش و رویایی. راجع به شغل مهمانداری کلی توضیح دادم ولی غافل موندم از اینکه بهتون بگم که کدوم مقصد پروازی رو رفتیم و برگشتیم. این مکانی که دارید میبینید فرودگاه بین‌المللی دبی هستش. الان داریم میریم سر باند که تیک آف کنیم به سمت تهران و این تصویری که میبینید تصویر هواپیماهایی هستش که تو صف وایساده بودن تا به ترتیب برن برای انجام فراز و تیک آفشون. هواپیمایی که ملاحظه میکنید هواپیمای شرکت هواپیمایی سایپروس ایرویز هستش. خطوط هوایی خصوصی از سال 2015 تو مالکیت SJC گروپ قرار گرفته. سال 1947 تأسیس شده. مقر اصلیش هم تو نیکوزیا قبرس هستش و قطب اصلیش هم تو فرودگاه بین‌المللی لارناکا میره برای تیک آف. کلاس‌های پروازیش هم اکونومی و بیزنس کلاس هستش. شیپ
شیپ و شکل جالبی داشتش، خوشم اومد واقعا ازش. با هم ببینیم تیکاف یا فراز از فرودگاه بین‌المللی دبی، نما از پنجره هواپیما. خیلی ممنون که تا انتهای این ویدیو همراه من بودی. لایک و سابسکرایب و برای دیدن ویدیوهای بیشتر تو این زمینه فراموش نکنید. خدا نگهدارتون.